سلام عزیزان من، به پارت سوم ریش ادیتور خوش اومدید. قبل از اینکه بریم سراغ افتر افکت ازتون میخوام اگر تا اینجای راه با هم همراه بودین برای اینکه من رو حمایت کنید لطفاً من رو سابسکرایب کنید و به دوستاتون معرفی کنید. بریم سراغ افتر افکت خودمون. حالا دقت کن، ما تو این جلسه قراره چی با هم دیگه یاد بگیریم؟ در این جلسه قراره با هم دیگه این رو یاد بگیریم که چطور یک متن رو اضافه کنیم به تصویرمون، چطور به اون افکت خاصی رو بدیم، چطور یک المان رو اضافه کنیم به تصویرمون و اینها موارد مهمیه که باید یاد بگیرید. امیدوارم که از این جلسه زمانی که دارم بهتون توضیح میدم لذت کافی رو ببرید، چون واقعا من خیلی دوست دارم این کار رو. یکی از بخشای خیلی جذاب اینه که آقا بیا افکت بدی، المان اضافه کنی و شاید وقت گیر باشه اما قشنگ میکنه داستان رو در انتها. البته این کار که خودتو فوش میدی. خب من یک سالید جدید باز میکنم، متن روی همین صفحه بنویسیم که مشکی هم باشه. چطور میتونیم تکست رو اضافه کنیم؟ از این قسمت تی که داریم مشخص آبی میشه میتونید اضافه کنید، کلیک راست رو میزنید، نیو تکست اضافه میشه و یا ببین هر بار میبینی یک لایه است، این یک لایه تکست دیگه برای من باز شد. یا حالا اینم هست، کنترل تی هم بزنید، گفتم بهتون دیگه اضافه میشه. خب حالا اینجا یا میبینی اینه، یک کاری میخوام انجام بدم الان. ما میتونیم اینو یکم اینطوری کنیم چون سر و کار داریم با این قسمت بیشتر. اوکی، بسم الله. آقا من یه تکست میخوام اضافه کنم. سلام، یا نه میخوام اصلا به یه راز میخوام یه راز بگم بهت، میدونی تو همون باشه. اینو من یکم باز زومشو کم کنم. خب این تایملاین یه جایی لازم چون که دوتایه. درستش میکنم. ببین من الان متن نوشتم، باز اومدم اینتر رو زدم، اومدم پایین ترش هم یه متن دیگه نوشتم. در حال حاضر بذار من اینم اوکیش کنم. از بابت کیفیت من اصلا نگران نباشه، کیفیتش کم نیستم. دقت کن آقا، دقت کن آقا، خیلی مهمه این، خیلی مهمه، دوستش هم دارم. ببین دقت کن، وقتی شما روی تکسی هر جایی که هی روش کلیک کنی روی هر قسمت میاد چیکار میکنه؟ میاد هی یه لایه جدید باز میکنه. حواستون به این قضیه باشه. شما وی رو که میزنی خب اوکی، متن رو به صورت کلی یا اینطوری انتخابش میکنی، یعنی من دارم تکست دارم مینویسم، تموم شد کارم، اوکی وی رو میزنم انتخابش میکنم، لایه رو انتخابش میکنم، حالا لایه متن یا اینطوریه. یا دو بار کلیک میکنی سلکت آل میشه، یا یک بار کلیک میکنی کنترل آر رو میزنی بازم سلکت آل میشه، فرقی نمیکنه. اوکی که من اینو میپسندم، وی رو میزنم، یه کلا رفت کنترل زد یادتون نره. بیا ببین چون که اینجا اینطوریه، سلکت آل زدم هر چی بنویسم کامل میشه. خب وی رو میزنم یا از اینجا اینو انتخاب میکنم، تموم شده رفت. این متن من. دقت کن این قسمت مواردی مهم وجود داره. در قسمت چی؟ در قسمت تکست. بیاد بالا. اوکی. پروپرتیز تکست. آقا گفته فونتت در قدم اول چه فونتی میخوای برادر من، خواهر من؟ چی میخوای؟ دیبا میخوای؟ دیبا بنویس. دوران میخوای؟ دوران بنویس. در قسمت پایین وزن‌هاشو مشخص میکنه. اگر اون فونت وزن‌های مختلفی داشته باشه، نمیدونم بزرگ کوچیکه دیگه، مثلا یه فونت می‌بینی وزنش کمه، یه فونت می‌بینی وزنش بیشتره، حالا نمیدونم درست هم میگم این وزنو، اما اینجا اون ضخامت در واقع فونت رو میایم
مشخص میکنیم. اگر اون فونتی که نصب کردی خب داشته باشه این موارد رو، اگه نداشته باشه مثل این خب تک دیگه، تک وزن. حالا از خودمون میگیم ان شاءالله که درست بشه. بخش تکست آقا گفته اندازش میخواد چقدر باشه داداش؟ بیا عقب. من اینو اگر بتونم خیلی خوشگل رمانتیک کنم که کنار هم دیگه باشه، اینجا ما هم اذیت نکنن، صلوات. هنوز باید بیاد. شما بیا کوچولو اینور خوشگلت کنم، یکم هم از بالا. اینم یکی از کارهایی که بچه واقعا به سلیقه خود من، یعنی من الان بخوام توضیح بدم میتونم همینطوری توضیح بدم، خب راحت تری دیگه اینطوری. دقت کن، میخوام یه راز بگم بهت. میدونید اون تو هم رفتگی رو میبینی 140 الان من بکنم 160 170، خب چه فرقی داره؟ بزرگ و کوچیک میشه. پس اگر روش کلیک کنم بنویسم 120 مثلا هر چی، ببین شدم 1220. هر عددی که دوست داشته باشی میتونی اینجا بزنی. 20 بزن. خب من 80 رو میپسندم مثلا، داخل زیرنویس‌ها 120 مثلا. اوکی، هر چی دست خودت. اینجا گفته آقا بین جمله اول و جمله دوم، حالا دو تا سطر مختلفه، بین این دوتا چقدر فاصله باشه؟ من میگم آقا هیچی نمیخوام فاصله باشه، رو هم دیگه باشه. نه آقا فاصله باشه. میکنیم 100. اوکی متوجه شدی؟ میکنمش بیشتر، میخوام فاصله باشه، میکنمش 120 بیشتر 130 میپسندم. حالا اینم ببین کلمات، اینا من زیاد باشه اینا کارم نمیکنه، اما اینم در واقع میاد کلمات رو جدا میکنه از هم دیگه، کلمات که در واقع هر کلمه رو. اینو ما بچه بزنیم رو همه حالت خودش، صفرش کنیم، کاری نداریم بهش. آقا اینجا میگه رنگ مورد نظر چی باشه برادرم؟ اگه تیکای این دو رو غیر فعال هر داشت، اینو من فعال کنم، میگه رنگ. کدوم رنگ انتخاب میکنی؟ زرد باشه، قرمز باشه، مشکی باشه، نه طلایی باشه. شما هر رنگی که بخوای میتونی انتخاب کنی. اوکی رو بزنی بسم الله تموم شد. اما من این رنگو نمیخوام و دوست دارم همون، حالا اینو بیشتر دوست دارم. بیا خب آقا انتخاب کردیم. گفته شده که من نگفتم گفته شده اگر این استروک اگه اشتباه نکنه، این هم فیل اسمش، حالا ما اشتباه میکنیم یا درست میکنیم شما ببخشید، اگر تیک این رو من بزنم یک حاشیه دور متن ساخته میشه که در اینجا این حاشیه 20ش میتونیم کنیم، 30ش میتونیم، کم و زیادش هم میتونیم بکنیم. من اینجا 15 میپسندم و رنگ اون حاشیه میخواید چی باشه؟ سفیدش میکنه. اوکی دقت کن خیلی مهمه. حالا میبینی بازم حاشیه، یعنی اصلا خوشگل در تمیز نیستین که چجوری تمیزش میکنم. ببین استروک اوورفیل داره، از اینجور حرفای قلم به سلمبه. من نمیدونم آقا اولی نه دومی نه سومی، اینو میزنی اوکی میشه. تا چی شد؟ اولی نه دومی نه سومی. آقا این یادتون باشه، این خیلی باحاله. اینو ضخامتش هم مثلا رو 10 میپسندم، 13 اونم بازم اوکی. اینجا هم که چیز خاصی نیست، مال همون لایه های، خب زیاد آنچنان همین خودش خوب دیفالتش. خلاص این مثلا مر رو بزنم، آقا این مر دیگه چیز اضافه است، میتونید شما خودتون انتخاب کنید. من فعلا زیاد درگیر اینا نشدم، اینا چیز خاصی هم نیست. این مثلا ببین روش بزنیم بیا مثلا چی میشه، چیز خاصی نیست. من استفاده زیاد نکردم از این مورد. این از این فونت نوشته شد، خدا رو شکر. حالا قبل از اینکه فونت ما نوشتیم دیگه اوکی همه چیز شد. من اگر بخوام یک کوچولو خوشگل مشکلش کنم چی؟ خوشگل مشکل وقتی میگم بهتون یعنی یکم رنگ و لعابشو بیشتر کن. در این قسمت یک بخشی وجود داره به نام بخش افکت and preset. این چیه؟ این چیه؟ این همون افکت خودمونه دیگه. شما از این قسمت افکت رو پیدا میکنه. حالا من اگر حتی روی متن نزنم ببین مشخصه دیگه آقا افکت، هزاران افکت مختلف وجود داره. اگر افکت
افکتی که قرار بهت بگم نبود توی افتر، توی بخش افکتات، خب میرید نصبش میکنید. چه جوری نصبش کنم؟ همون افکت رو می‌نویسی داخل یک سال میزنی دانلود، روش نصب همه چیزو بهت گفته. خب الان وقتمون رو نذاریم مثل بعضیا میاد طرف انقدر طولانی آقا روش نصب فونت و نمیدونم این افکتا با یاد بگیر دیگه، 2 دقیقه سرچ کنی یک جایی یاد بگیرش. بهتر از اینه که الان این وقت رو بزنیم برای طریقه نصب. طریقه نصب تو هر جایی که بخوای میتونی پیداش کنی. چگونه خوشگل کنیم متن ما را؟ یک افکتی به نام دیپ، دی ای دابل ای پی جی ال او دبلیو، دیپ گلو وجود داره. زمانی که من این افکت رو در هر کجایی من این افکت رو انتخاب کنم و بکشم روی اون متن یا روی لایه‌اش، میتونم انتخاب کنم هر جا، متن، لایه است، شکل افکت، المان، فوتیج، اوورلی، بک‌گراند، هر چی اون نورانیش میکنم. من این دفعه لایه رو انتخاب میکنم، یا اینجا میتونم روی لایه بزنم یا روی کل بک‌گراند بزنم. ببین این اتفاق، حالا بک‌گراندشون از پشت مشخص نمیشه اما لایه رو ببین نورانی شد. خب حالا اینجا ما باید بیایم یک تنظیماتی هم انجام بدیم که حالا من اینو استروکش رو برمیدارم که بیشتر متوجه این تنظیمات بشین. میخوام یه راز بهت بگم، میدونی 500 رو میاریمش پایین. ببین بلافاصله دیپ آوردیم قسمت افکت کنترل، اشتباه نکن پروژکت نه، افکت کنترلز اومد گفت آقا شما از یک افکت استفاده کردیم به نام دیپ گلو، تنظیماتش دست شما، یه بسم الله هر کاری که دوست داری باش بکن. در اینجا میبینی عدد 500 اینجا میشه تغییرش. حالا بهتون میگم 500 رو میکنیمش پایین، میاریمش پایین، میبینی در واقع اون درخششش کم و زیاد داره میشه. اگر این پایینی رو بیان تغییرش بدیم از داخل اصلا متوجه میشید اینو یک کوچولو باش بازی کنی که من این رو همیشه روی یک میذارمش مثلا. خب اینجا رو میکنمش 200 مثلا، خیلی کمتر میخواد بشه 100، یک کم از این کم کنی میشه نیم. اوکی این یه چیز مرتب میشه، درسته؟ شد 100 مثلا نیم، من میکنم مثلا 80. یک کم بازی کنی دستت میاد. ببین چقدر قشنگ شد این متن. اگر بخواید اینم بچه کار برده، من بقیه اینا رو کاری ندارم، شما برید خودتون امتحان کنین، برین مودش رو موداش تغییر بدین، از اسکرین بیارید رو اد. ببین یک اتفاقاتی داره میفته، مثلا اینطوری به این شکل در میاد اون متن ما که اینا رو خودتون میتونید کار کنید. قسمت تینت اگر من اینیبل رو بزنم و یک رنگ براش انتخاب کنم، نمیدانم چرا نشد الان، میبینیم حالا این متن رنگش میتونه هر رنگی باشه. یک حاشیه‌ای در واقع اگر من اینجا بذارم اینو میبینی که این تین در واقع میاد کلا یه رنگ جدا بهش میده. این میاد، دقت کن، ما در اینجا دو اتفاق میفته، یا داریم از دیپ گلو استفاده میکنیم یه درخشش بهش میده و حالا میخوام رنگش رو کلا تغییر بدیم، اینجا از تینت استفاده میکنیم، اسمش روشه دیگه تینته، هر رنگی که بخوایم میتونیم بدیم. اگر لایه باز باشه تو داریم میبینید دیگه فرقش. خب این به این صورت، این خیلی کاربردیه. حالا من این دیپو دوستش دارم زیاد، بیشتر از اون چیزی که تو فکرشو بکنی. یک کوچولو هم برای اینکه خوشگل ترش کنم میگم که یک نویس هم بهش میدم. بریم N O، این هستی که نمیخواد نصبش کنید، N O I S E. این نویز خالی رو میبینی، افکت نویز. زومش کنم. حالا این نویز هم میاد یک حالت برفکی خاصی رو ایجاد میکنه. میبینی اینو هر چقدر من بیشترش کنم برفک بیشتری، اما اونقدر نمیخوام مثلا میذارمش رو 20. ببین اینا جزئیاتی که زیبا میکنه همه چیز. خب تاثیر داره. یا مثلا روی 10 بذارید، آقا این خیلی جوابه، خیلی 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 جوابه.
ازش استفاده کنید. مثلا این رنگه، بذار من رنگش رو برات عوض کنم متوجه میشی خودت. خب میبینی؟ مثلا بیایم یه چیزی اومد تو ذهنم، حالا نمیدونم چی در میاد، مثلا بیایم گلد رو اضافه کنیم. ببین افکت بیایم مثلا گلد داره، اینا چی هست؟ اما خب فکر می‌کنم مثلا گلد دیپ. اوه مای گاد چه کردی با ما یوسف؟ خب نمیدونم همینطوری اضافه کردم. مثلا میگم افکتای خاصی وجود داره. خب مثلا اینو اضافه کنیم. آره مثلا این میاد گلدش کلن میکنه، طلاییش میکنه. اینا مختلفه دیگه، چیزای مختلفی افکت بچا تا دلتون بخواد هست. خب مثلا میشه، من کار نکردم همینطوری اومد توی ذهنم، مثلا گفتم طلاییش کن که رنگ طلایی هست دیگه. بریم بیرون. همین دو تا چیزی که بهتون گفتم کافیه، نویز و دیپ. این شد برای متن. حالا میخوام به این متن افکت بدیم. من اینو داخل کانال تلگرامی بچه‌ها براتون گذاشتم. شما میتونید از قسمت ترانزیشن ها، در واقع انیمیشن، تکست انیمیشن رو قسمت تکست انیمیشن میتونید اضافه کنید، افکت روش بکشید و به اون متن افکت خاصی اضافه کنید. اما من بیشتر دارم با این قضیه کار میکنم. در واقع در قسمت ویندو اگر کلیک کنید اکستنشن دارم من، یکی موشن بروی که گذاشتم فایلش رو براتون داخل تلگرام، یکی تکست استایل براتون اینم گذاشتم فایلش. دوستش دارم خیلی زیاد، کارم راحت داره میکنه. نظر خودم ها، شاید یه نفر بگه نه آقا اصلا. ببین اینجا هر استایلی که بخوای وجود داره، هر مدلی ها، هر مدلی، هر چیزی مد نظرت باشه هست. تنها کاری که لازم انجام بدی، حتی برای این اوتش گفته اوت بچه چیه؟ آقا همین که چجوری بیاد چجوری بره. خب اوت فکر کنم انیمیشن اوت، این انیمیشن اوت. خب من اکثر مواقع این اوتش رو برمی‌دارم. حالا خودتون میتونید این قضیه رو کار کنید. اینجا انتخاب می‌کنیم، گفته کلمه کلمه باشه، کاراکتر کلش باشه، ببین کاراکتری باشه، کلمه باشه، خطی باشه. انتخاب می‌کنیم، استایل مورد نظر انتخاب شد و کریکت رو میزنیم، تموم شد. این رو هم اگر دقت کنید ببین بعد از کات کردن یه میبینی؟ حالا من اینو میگم قشنگ روون. بعد از کات کردن یه فهمیدی؟ بعد از کات هر افکت خاصی رو که بخوای شما میدونید، تایپ داره، همه چیز داره. اینو دیگه خودتون برید دنبالش، ازش استفاده کنین. چیزی که قشنگ دارم بهتون توضیح میدم، امیدوارم ازش لذت ببرید. این است. پس چی شد؟ این از قضیه متن شد که چطور تکست رو اضافه کنیم، چطور بهش افکت بدیم. حالا شما دیگه دست خودتونه. آقا من از اینجا تا اینجا میخوام این متن باشه، بعد دوباره کنترل شیفت دی رو میزنم، ادامهش میخوام یه متن دیگه باشه، خب ویرایشش میکنم با همون افکت میخواد باشه. بله راز، میخوام یه راز بهت بگم، راز مهم من مثلا اوکی، که اگر بخوایم همون دقیقاً متن باشه میشه راز مهم من. اوکی باز دوباره یکم میریم جلوتر، کنترل شیفتی. اینه که اگه خب متوجه شدی، حالا بخش تکست استایل هم میتونیم بهش استایل خاصی رو بدین که بهتون گفتم. کردن یه اتفاق برای من افتاد. یه سری بعد از کات کردن یه اتفاق برای من افتاد. یه سری این قضیه به این شکلی که به صورت کلی می‌بینید حالا تکست خاصی روش ما میتونیم اینا رو انتخاب کنیم، بگیم نه من اینطوری نمیخوام، که من میخوام تکست استایلم اینجا این اتفاق بیفته. حالا این اوتشو کنترل زد اوتشو زیاد حال نمی‌کنم، من فقط ورودش باشه. من میخوام اینجا این باشه، اینجا سرعتش هم میتونید بچه‌ها با همین جابجا کردن این در واقع تغییرش بدید. این دست خودتون. حالا ببین حالا اینکه متوجه بعد از کات کردن یه اتفاق برای من افتاد. یه سری اسب میبینی؟
خب حالا با توجه به اون بعد از متنه کات کردن یه ما میایم می‌نویسیم بعد از کات کردن اون اتفاق برای ما افتاد. گرفتی چی دارم بهت میگم؟ من همین الان این سالی رو پاکش کنم این میشه دیگه. بعد از کات کردن یه اتفاق برای ببینی من حالا من بنویسم بعد از ببین بعد از کات کردن یه اتفاق برای من افتاد. زیاد این طولانیش نگید. در واقع توی هر در واقع بچه‌ها ببین متنی که میخواد بنویسید سعی کنید هر 3 تا 4 کلمه عوض بشه. خب یعنی جوری نباشه که خیلی طولانی باشه. بعد از کات کردن یه اتفاق برای من افتاد. متوجه این کل کاره که حالا اینا همشون میدونید که حالا یه پروژه با هم دیگه شروع کنیم من بهتون میگم 0 تا 100 چطور ساخته شده اما شما دیگه الان متوجه شدین به این به چه شکل این قضیه. یکی این مورد از تکست تموم شد. یه قضیه مهم دیگه هم وجود داره آقا. المان جعبه ابزار من همه این جعبه ابزار رو حتی بیشترش رو برای شما در کانال گذاشتم استفاده کنید. از فوتیجش گرفته چه میدونم تا هر چیزی. ما بیایم با هم دیگه چقدر زمان در واقع گذاشته 20 دقیقه. خب به نظرم یه رو دیگه هم با هم دیگه باشیم عیبی نداره. آره به شرطی که حوصلتون سر نره چون که اما بچه‌ها این قضیه یکم طولانیه. یعنی اینکه مثلا میخوام دیگه تقریبا اکثر راهو رفتیم هیچ چیز خاص دیگه وجود نداره که بعدش قرار پروژه‌ای با هم دیگه کار کنیم. اما اینکه قرار باشه من بهتون بگم آقا تک تک اینا رو چطور شما بیارید خودش یک زمانی حداقل نیم ساعت میبره و نمیخوام حقیقتا خسته کننده بشه براتون این آموزشم و دوست دارم ازتون چون موضوع مهمی بهتون گفتم بعد ازش استفاده کنید تمرین کنید. یک نکته دیگه هم بهتون بگم میبینی یک لایه تشکیل میشه اینجا. من میتونم اول یه لایه تشکیل بدم اوکی. حالا متنم رو روی اون بنویسم. سلام به همگی گرفتی؟ این هم میشه در جریان باشید. یک لایه زیرش که یک شیپ در واقع. حالا این شیپ رو میتونیم کوچیک و بزرگش کنیم. بعضی از افراد میگن آقا ما چطوری بیایم گرد کنیم اون در واقع مستطیلمون رو گوشه هاش رو که خودم هم یعنی همون اوایل خیلی اذیت شدم یعنی دیوونه شدم تا وقتی فهمیدم اینو. خب رکتانگل اگر اینجا ببین این میزنی رکتانگل رو میزنی و در نهایت دوباره رکتانگل این ران اینو بالا پایینش ببری داری میبینی که گوشا به همون شکل ببین گرد میشه. مثلا سلام به همگی. حالا این دقیقاً از این قسمت بالا وقتی شما یه شیپ درست میکنی یا از این قسمت میتونی شیپ اضافه کنی به تصویر یا کلیک راست نیو شیپ لیر رو بزنی و در نهایت وقتی این کار رو انجام میدی تنظیمات اون شیپ وقتی روش کلیک کنی از این بالا ببین گفته فیل رنگش میخواد چه رنگی باشه. مثلا من میخوام رنگش مایل به آبی باشه. چقدر اگر روی دقت کن اگر اینجا رو بزنی مستطیلش رو بزنی خب رنگش رو انتخاب میکنی. اگر روی خود فیل بزنی میگه آقا درصد شفافیتش مثلا چقدر باشه اپاسیتی شفافیتش چقدر باشه. شما میگی 100 اصلا نمیخوای باشه خب میگی نه فقط دورش میخوام باشه. میخواد باشه خب اوکی 100 باشه. نمیدونم وسطش خالی باشه این شکلی. میبینی اینا چیزایی که دست خودتونه و استروک هم این ضخامت اون لایه است. مثلا میذاریم ما 5 ضخامت لایه دورشه که رنگ مد نظرتون رو میتونه انتخاب کنید براش. اینم از این قضیه. حالا این رنگش هم اینجا اینطوری ها شما مثلا سفید رو بزنید اوکی یا اینو مثلا من بیام رنگش رو میکنم مثلا قرمز اوکی اینطوری شد. میبینی اینا جالبه دیگه اینا رو باید بدونید. بعد از کات کردن حالا یه قضیه دیگه اینم بهتون بگم ما میخوایم چیکار کنیم سلام به همگی رو همون حرف خودشو بزنیم. بعد از کات کردن یه اتفاق بعد از کات کردن اینم بالا بعد از کات کردن من بعد از کات کردن رو مینویسم میام یک بعد از کات کردنش یک کنترل سی میزنم یک کنترل وی میزنم. در واقع 2 تا بعد از کات کردن دارم 2 تا لایه دارم که اگه دقت کنیم من اینجا رو تغییرش بدم میبینی 2 تا بعد از کات کردن اما روی هم دیگه است. لایه اول لایه پایینی رو من میام اپاسیتیشو
از این قسمت ترانسفورم اوپاسیتیشو میکنم 50 و حالا میام چیکار میکنم؟ میام به لایه اولم یه افکت میدم. این دیگه تکست استایل همیشه باز، یعنی بچه افکت دادن رو میذاریم برای آخر ما. یا مثلا یه قسمت حداقل 7 تا 5 تا جمله من نوشتم توی 5 تا قسمت مختلف، بعد میام استایلی که مد نظرم هست رو بهش میدم. حالا بذار مثلا اون چیزی که من میخوام تو ورد میشه این قسمت پایین. اوکی ببین جارو ای دستم خورد، اینو ببین جالبه. بعد از کات کردن یه میبینی؟ اتفاق برای من فهمیدی چه اتفاقی افتاد الان اینجا که حتی اگر افکت تایپ حالا اینجا پیدا کنید خیلی حتی مرتب‌تر و قشنگ‌تر کلمه به کلمه بیاد. میبینی؟ بعد از کات کردن یه اتفاق برای من. متوجه شدین؟ بعد از کات کردن اینم از این قضیه. حالا خیلی چیزای مختلفی هست که اگه من بخوام توضیح بدم 2 ساعت راجعش میتونم باهاتون حرف بزنم، چیزایی که تو ذهنمه، اما تا جایی که تونستم سعی کردم اون مطالب مفید رو بهتون انتقال بدم. بچه‌ها خیلی دوستتون دارم. حالا این روتوبرش هم یک جریانی هست، گیره ها رو ما چه خبره اینجا دیگه خودتون هم میدونید، میتونید متن رو بندازید پشت، بهتون اینو توضیح دادم. حالا بعد نگاه میکنه این قضیه روتو رو، این چه قضیه. ببین اگه من روتو رو حذفش کنم متن پشتم دیگه در کل انگار اصلا هیچ معنی نداره و حذف میشه. اینم در جریان باشید. خب بچه‌ها خیلی خیلی دوستتون دارم. حتما ازتون میخوام نظرتون رو کامنت کنید. واقعا احتیاج دارم به این کار. لطفاً اگر دارم براتون ارزش قائل میشم ویدیو ضبط میکنم، دارم یه چیزایی میگم که مثلا داخل آموزش کدوم آموزش دیدی واقعا بیاد. من دیگه رو بهت گفتم، باز اومدم گفتم ببین نویزم بذار بهش بگم. میدونم که خیلی تاثیر داره تو جذب اون ویدیو، از نظریه مخاطب خیلی بیشتر جذبش میشه. دارم بهت همه چی رو میگم دیگه، چیزایی که از نظر خودم خوبه که زود یادشون بگیری. نظرتون رو برام حتما ارسال کنید، من رو سابسکرایب کنید و تا یک جلسه دیگه همه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.